زمانی که اون نفر برای شما بازداشت شد که وای پیر باشه یا جوان باشه یا زن باشه یا مرد باشه، دهن شما، دست شما، پای شما فقط یک حرکت داره برای همه، برای یاش و پیر و جوان. و همین خاطر الله سبحانه و تعالی او پدر و مادر و او خواهرایی که بازداشت شدگان روی فرزنداش و یا روی برادرشون، الله سبحانه و تعالی او را صبر جمیل بده. انشاءالله این ظلم بسیار دوام نمیکنه. شما غیر از تهمت کردن، غیر از ظلم کردن دیگه به این ملت هیچ فایده نآوردیم، هیچ فایده. از دسته شما را نه در کشور تونستیم زندگی کنیم، تجارت کنیم، کار کنیم، ای دین مونه استفاده ببریم، فرار کردیم، اما آمدیم در دیگه